از بس که سوال زیاده، من میخوانم کامنتاری شما را میخوانم که بسیار شکایت ها هم هست که مثلا سوال های ما جواب نگرفتیم گفته. شاید این خیلیش هم امکان دارد، ولی انشاءالله که نوبت قطعی من جواب گفتن میگیرم. شاید خیلی هفته نشید، هفته دیگر نشید، هفته دیگر. خلاص انشاءالله تا ای سوالی دادگید ثوابم میگیری. اگر خودت هم که اگر با گوش کردنش نرسید دیگرها گوش میکنن، فایده او سوالی تر اونا برخوردار میشوند. اگر شما از ریختن موی سر یا اینکه از بریشی، از لاغری، بی‌اشتیایی بودن، از وزن نالازمه، پروستاتیت، درد دل، درد گرده، درد معده و یا اینکه خونو گرفتگی روده ها اذیت میکشید، پس با این رقم های در روی اکران بوده زنگ زنید. کمی از بیماری خود معلومات دهید. داروی های گیاهی لازمه را به شما شرکت شفافرما توصیه میدهد. من زن هستم در روسیه. شوهرم 2 سال می شود که در محبس هست. من به او خیانت کردم اما خبردار نیست. آیا من طلاق شدم یا نه؟ این خواهر عزیز ما سوال کردن که شوهرم در زندانه، لیکن من از نبودنش مقصد یا در نبودنش دست به زنا زدم. آیا من نکاح از سر کنم یا مقصد نکنم؟ من اول خواهرای عزیز همه شما را تاکید میکنم که در نبودن شوهرهاتون خیانت نکنید. شما حرکت کنید که از زمره بهترین زنها باشید. پیامبر ما گفتن بهترین زن همان زنی هست که وقتی مرد در چهره او نگاه میکند خوشحال میشود. یعنی زن چهرهش مرد میتواند خوشحال کند، میتواند مرد غضبناک کند. یعنی اگر در چهره زن تبسم باشد، ریزاگی باشد، حرمت باشد، مرد خوشحال میشود. دویم گفت زنی خوب زنی هست که مرد او را اگر بر یک کار مشغولش میکند میاد که کار انجام داده است، یعنی امر مرده که اجرا میکند. سیوم هرگاهی که زن مرد اگر نباشد، زن در نبودن او خیانت نمیکند. اینها بهترین زنها حضرت گفتن اینها هستند. خواهرای عزیز، میدانید که چقدر شما در این کار بدبختین. ولی این آدمی که من سوال داده است این تنها نیست. امروزها ولی سوالها هم در دوام هست. تلفن هم برادرای ما زنگ میزنن. بابای حاجی 3 فرزند دارم، بابای حاجی 2 فرزند دارم، بابای حاجی 5 فرزند دارم. زنم برآمده دنبی کدام مرده که دیگر را گرفته است. زنم با همسایه با تلفن صحبت میکرده است. زن من مقصد با فلانی مرد دیدم. آیا مقصد من به اینها چی مصلحت بتون خواهرای عزیز؟ ای خدا بترسید. تو میدانی که علم یعلم بان الله یرا. خدا میگه میدانی که ای انسان تو همیشه در نظارت منی، من تو را دائم نگاه دارم. شرم نمیکنی که وقتی تو با مرد بیگانه در حالت زینای و الله مهربان تو را تماشا دارد، برای تو گناه می نویسد و روز قیامت چگونه در حدیث ها آمده است شما را آویزان میکنند و شما را با همون شلاق های آتشین عذاب میکنند.
زین لحاظ شما برای این کار کردگیتان توبه کنید، به سوی خدای مهربان آبی چشم کنین، زاره کنین، تولا کنین که مقصد من در همین روزی بدبختی من بوده است، روزی ناسپاسی من بوده است، روزی نافرمانی من بوده است، روزی ناشکری من بوده است، روزی آلوده و حرام کردن زندگی من بوده است. خدای مهربان مرا ببخش، خدای مرا عفو کن، خدای گناه مرا ستر کن، خدای مرا در دنیا و آخرت شرمنده نکن. گفته تو از پروردگارت عذرخواهی کن و به این کار دست نزن. برای همین ببین که چقدر گناه همین وزبینه که در اسلام زنی شوهردار یا مردی زندار اگر زنا کنن تا مردنشونه اونها را سنگسار میکنن، تا مردنشونه. برای همین خواهرای عزیز، برادرای خیلی عزیز، هیچگاه دست به این کار حرام نزنید، هیچگاه دست به این کار حرام نزنید. زیرا بسیار بسیار من در اینجا کتابی دارم در باب زنا هم بسیار حدیث های آورده است. اولا آیت آمده است از خدای مهربان، میگه ولا تقربوا الزنا انه کان فاحشه و ساء سبیلا. الله مهربان در سوره اسراء میگه شما هیچگاه به زنا نزدیک نشوید. این خداوند چقدر ذات مهربانه. ولا تقربوا الزنا، شما به زنا نزدیک نشوید، شما به این کار حرام دست نزنید. چی با الله چی میگه در دامش؟ انه کان فاحشه و ساء سبیلا. زیرا این زنای تو میگه دنیا را کلید میکنه. میدانی؟ آفت و عذاب خدا را در روی دنیا میاره. برای دیگر بنده ها هم مشکلات هایی که ایجاد میشود از پشت زنای تو هست میگه. و این بسیار بدراه هست. برای همین در روی دنیا، در روی زمین، هرگاهی که این عملهای زشت که زیاد شد، چقدر عذاب خدا هم بر بالای بندگانش زیاد می شود. زین لحاظ بعضی نفرهایی که گوییم دست به این کار حرام میزنند، چقدر آفت، چقدر مشکلات، چقدر سختی به سر مردم می آید. حدیثی که دیگر آمده است، خب میگه کما ورد فی الزبور مکتوبا، در کتاب زبور حضرت داوود میگه نویسانده شده است این الزنات معلقون بفروجهم فی النار یضربون علیها بسیاط من حدید. میگه در کتاب زبور نویسانده شده است که هر نفری که اگر در دنیا زناکاره، خواه مرده، خواه زنه، اونها را میگه از همون فرجهاشون آویزان میکنن و با قمچینهای آتشین، آهنین اونها را عذاب میکنن. اینکه عذابهای آخرت چگویی؟ پیامبر میگه ثلاثه لا یکلمهم الله یوم القیامه ولا ینظر الیهم ولا یزکیهم ولهم عذاب علیم، شیخ ضانی، ملک کذاب و عائل مستکبر. 3 نفر در روز قیامت بسیار عذابی دردناک دارند. یک نفری، اون برادر عزیز، نفری است که در دنیا دست به زنا زده است. برای همین تو یک لحظه ای که با فکری خودت معیشت کردی، استراحت کردی،
ولی تو میدانی که با یک لحظه معیشتی حرامی تو چقدر در جامعه عذابها و سختی ها و نارسایی ها پیدا می شود از پشت همین کارهای حرام. برادرای عزیز و گرامی، بسیاری برادرها از ما از داخل و از خارج هم پرسیدستند که همین شبکه اصلی شما کدام است تا مقصد ما از همون استفاده بریم. من به همه شما اعلان میکنم که همون شبکه اصلی ما یا صحیفه اصلی ما همین نور تیوی هست. شما با همین حرفای روسی خودمان نور تیوی بنویسین در یوتیوب، همین صحیفه در یوتیوب هست. انشاءالله شما از همینجا برنامه بگیم همون اصلی ما را در میابین و هر ماه من حرکت میکنم تا 3-4 برنامه سوال و جواب یا یگان موضوع را در همین مقصد نور تیوی داخل کنم و انشاءالله شما از این استفاده برین. خداوند شما را خیر دنیا و آخرت نصیب گرداند. برادرای عزیز، шабакаи Нур ТВ шабакаи аслии Бобои Ҳоҷи Мирзо аст. Бидроен обуна шавен, дастгирӣ кунен, наворҳоро падилӣ сакнен, бародаро саволҳои худро дар имо равон кунен.